سلام و عرض ادب، وقت همگی بخیر، خسته نباشید. نگاه کنید دوستان، این سنگ که الان نگاه میکنید شما میبینید مستقیم از معدن میاد اینجا. خب با استفاده از این زرثقیلی که الان اینجاست، بر اساس با استفاده از این زرثقیل بر روی ریل های، چون که وزن سنگینی داره، خب تقریبا بعضی سنگات 10 تن 15 تن اینجور چیزا وزن میزنن. ولی حالا مثلا این یه دونه سنگ ما در نظر داریم که حدوداً چیزی که الان روش نوشته تقریبا 4 تن خورده ایه. خب این سنگ از طریق این ریل هایی که الان اینجا ما داریم، این ریل ها به تیغ اره اصلی میرسه. این تیغ اره اصلی برشکاری 2 سانت 3 سانت یا هر عددی که باشه بستگی به خود سنگ داره. سنگ کشش چطوریه، بر اساس این تیغ اره بریده میشه. خب لایه لایه‌شون اون شکلی که الان میبینید در اومده. نگاه کنید کلا حالا بعضی از لایه ها دیگه اینا حالت پرتی دارن دیگه از خودشون. این لایه ها 3 سانتی برای مثلا این قسمت رو نگاه کنید 3 سانتی است برای پله و برای کارهای تو نما، و میایم بقیه میایم سراغ قسمت های 2 سانتی و اینا که مثلا میخوایم تو تر نمامون استفاده کنیم. با استفاده از اینها دوباره میاد اینجا ساب میخوره. ساب خوردنشون از داخل این قسمت رد میشه با استفاده از آب، و همچنین دستگاه هایی که الان اینجا هستن ساب میخوره و بعد از ساب خوردن میاد به این مسیری که الان میبینید میرسید. اینجا سنگمون میاد بیرون. خب بعد اینجا تیغ هایی که داریم، مثلا برش هایی که اندازه میخوایم بزنیم، مثلا پرتی هاشون و دبه هایی که پرتی هستن، اینجا با استفاده از این تیغ اره بریده میشه و همینجا ساب میخوره و سنگ هایی که الان میبینید نگاه کنید همچنان سنگی در میاد. از بستگی به نوع سنگ هم داره دیگه. یعنی این سنگ ها شامل تمام سنگ هایی بوده که الان ما از بیرون داریم نگاه میکنیم. و برای پله، اگه بخوایم پله هامون رو بخوایم لب‌پر کنیم یا برش کاری کنیم، اینجا دیگه ابعاد و اندازه ها رو میزنیم، مثلا 1.20 در 35 یا 1.10 در 35 یا هر عددی باشه اینجا برش کاری میکنن و ساب میزنن. اضافه بر ساب زدن نفششون رو پخ میکنن که برای پله بتونیم استفاده کنیم. این هم دیگه امروز قسمت شد که این مراحل کلا برای شما به نمایش قرار بدیم. خب نوع سنگ پلهمون الان این 30 سانتیه، ولی وقتی که میخوایم آمادش کنیم به این شکل درش میاریم لبشونه. باز دقیقا اینا کلا دیگه سنگ پله هستن و این دیگه آماده است برای اجرای کار. این آماده است و این لایه های 40 سانتی که الان میبینید در ارتفاع بیشتری هستن، اینا بیشتر تو طرح نمای مالون به کار میرن، نمای آجرنما یا سنگ نما برای بدنه های دیوار استفاده میشه که بعضیشو حالا دیگه بستگی به نوع سنگی داره که ما اونجا تعیین میکنن. سنگا فرق داره، هر نوعی یه قیمتی داره، هر نوع قیمتش کلا متفاوته. نمیشه قیمت گذاری کنیم مثلا بگیم این سنگ متر چقدره. یه سنگ 1.200 1.800 2.400 800 تومن است و خیلی بستگی به مقاومت سنگ خیلی مهمه تو کار. الان حالا برای بارگذاری سنگ بخوایم بارگذاریشو کنیم چه کاری کنیم که نشکن؟ ما با استفاده از کارگرای فنی که داریم اینجا سنگ‌ها به صورت لایه‌ای با استفاده از لاستیک دوری که چیپ باشه، نگاه کنید دقیقاً این کار انجام میدیم که دیگه ریگل هم چی پشتش